روزی که دلها به هم نزدیک می شوند، کینه ها از میان می روند و محبت در قلبها زنده می گردد. عید قربان مبارک. آرزو می کنیم که الله تعالی هر دعایی که شبها با اشک امید کرده اید قبول گرداند. هر دردی که در دل پنهان داشتید به شادی تبدیل یابد و هر قدمی که برای رضای الله می گذارید پر از برکت شود. بگذار دسترخوانتان همیشه پر، خاندانتان آرام، پدر و مادرتان صحت و سلامت و فرزندانتان خوشبخت باشند. و آن مسلمان هایی که امروز با ما نیستند، الله جایشان را بهشت گرداند و آنهایی که دور از وطن یا دور از نزدیکانشان هستند هرچی زودتر به دیدار عزیزانشان برسند. عید قربان تنها عید قربانی نیست، این عید پاکی دل، مهربانی و قدر انسان بودن است. پس بیایید امروز بیشتر دوست داریم و بیشتر ببخشیم و دعای خیر به هم دیگر کنیم. عید سعید قربان مبارک باشد. عید مبارک، عید مبارک.